لباس خانومای ابیانه مال دوره صفوی است. ببینین این کار از نظر تاریخ 60 قرن عمر دارد، 6000 سال تو تاریخ نطنز. من زاده ابیانه ام و روح من اینجاست. در چشم من ابیانه بهترین نقطه دنیاست. درود دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. آقا امروز یه سفر عالی رو شروع کردیم. تازه رسیدیم استان اصفهان، شهر زیبای نطنز. سارا خانم هم بعد از مدت‌ها داریمش. یه اقامتگاه خیلی خیلی قشنگ گرفتیم. سرای جواهر خیلی عالیه. احسان کوش آقا احسان چیکار داشتی؟ انگور می‌خوری آقا احسان؟ اومدیم یه ویدیو از نطنز درست کنیم. ابیانه هم احتمالاً بریم. روستای ابیانه تقریبا 30 کیلومتر با نطنز فاصله داره. 20 مرداد 1402 33 مکان باستانی که باید حتما ببینید. مسیر طولانی از شیراز تا نطنز واقعا خسته کننده است. دیگه صبح دلت نمیخواد بلند چی بریم یه نونی بگیریم. اینجا هم که هستیم متاسفانه دیگه صبحونه نداره. باید خودمون یه چیزی درست کنیم بخوریم. نون بربری تازه. اینجا توی نطنز درخت چنار خیلی زیاده. مدیر اقامتگاه دیروز میگفت تقریبا 8 تا 10 تاش بالای 1000 سال عمر داره. خیابونو ببینیم. شهر نطنز از باغ شهرهای تاریخی و مرکزی ایران بین شهر اصفهان و کاشان در دامنه رشته کوههای کرکس قرار داره. با توجه به آب و هوای مساعد و موقعیت اقلیمی یکی از نقاط قدیمی برای سکونت انسان بوده و هست. فاصله نطنز از شهر اصفهان 110 کیلومتره. اولین جایی که توی نطنز اومدیم ببینیم آتشکده نطنزه. یه چیز جالبی که تقریبا تفاوت داره با جای دیگه. اون ویدیو قبل اگه دیده باشید سمت اردستان دیگه آتشکده رو تبدیل نکردن به مسجد. مسجد رو اون طرف ساختن. اینم که آتشکده دوره ساسانی 4 تاقی. گنبدش هم دیگه ریخته. البته مرمت هم شده ها. وجود آتشکده در این نقطه شهر نشون از اهمیت این منطقه میده. به همین دلیل بعد از ورود اسلام با فاصله نزدیکی از آتشکده در کنار چنار 2000 ساله مسجدی احداث میشه. مسجد اولیه در دوره آل بویه ساخته میشه. بعد از اون در دوره ایلخانی سال 1304 تا 1324 میلادی 4 ایوان مسجد بهش اضافه میشه. بیشتر مساجدی که تا الان دیدیم روی بنای آتشکده ساسانی ساخته شده، ولی احتمالاً شهر نطنز یکی از معدود نقاطی است که در گذشته
به خاطر احترام به عقاید همدیگه این کار انجام نشده. کنار این مسجد یک خانقاه با سقف هرمی شکل سال 1307 میلادی ساخته شده. اینجا آرامگاه شیخ عبدالصمد نطنزی، یکی از اقطاب صوفیه، در سده 13 میلادی بوده. یک کارگاه سرامیک سنتی هم نزدیک مسجد جامع است. اون مسجده، اینجا هم این کارگاه است. بریم یه سر داخل اینم، خودشون هم هستن و برای توضیحاتی در مورد کارشون بهمون میدن. ببینین این کار از نظر تاریخ بنا به نوشته پروفسور پوپ در کتاب سیری در صنایع دست ایران 60 قرن عمر دارد، 6000 سال تو تاریخ نطنز. آی پوپ به حساب تو کتابش این هنر در 2 مقطع تاریخ تو نطنز در اوج بوده. یکی زمان صفویه، چون که نطنز شکارگاه سلسله صفویه بوده. سلسله صفویه خواسته شاه عباس به شکار خرگوش و کل کوهی کرکس خیلی علاقه داشته. به همین دلیل به حساب اون زمان 100 کارگاه بوده با جمعیتی حدود به حساب 500 نفر. 50 رشته هنری هم کارگاه داشته. با مرگ هر پدری در هر دکانی که قفل مرگ دیگه باز نشد، تعداد این کارگاه بعد از جنگ جهانی دوم شد 30 تا. آقای پوپ میگه که استاد عبادی پیر و سالخورده، منظور به حساب پدر منه، باقی مانده شاگردان 300 استادی است که شاه عباس صفوی اونا رو به چین برده تا یه تحولی توی هنر و صنعت ایجاد شد برای کاشیکاری مسجد شیخ لطف‌الله و میدان امام اصفهان. آقای پوپ میگه درصد بالایی از این کاشی ها در نطنز و در کارگاه خاندان عبادی ساخته شده. بعد از به حساب جنگ جهانی دوم که کارگاه میشه 30 تا، این 30 تا کارگاه شب روز نلبکی و فنجونی ساختن، صادر میشده، ارزآور هم بوده. با مرگ باز هر پدری در هر دکانی که قفل میشه دیگه باز نمیشد، ورود جنس خارجی به مسئله کمک میکند، یکی پس از دیگری بسته میشد، در نهایت میموند به 5 تا کارگاه، 5 تا، 4 تا، 4 تا، 3 تا و 2 تا. یکیشون که آقایان قصایی چین زرین رو در مبارکه زدن و موندی آبا و اجداد ما. تا سال 58 بابام به حساب با هم کام که 58 فوت شد، یه مدتی تعطیل بود، بعد دوباره دایر کردیم. من تا 94 با داشتم 50 سال کار میکنیم. بعد تصمیم گرفتم این هنر رو منتقل کنم به هر کی دوست داشته باشد. اعلام کردم، استقبال خوب بدی نبود، ولی کسانی که ثابت وایستند و هنوزم با کمک میکنن افراد خانواده است، دختر، 2 تا پسر، عروسا، خانم، نوه و یه 2 نفر دیگه. خانواده خودتون؟ بله، خانواده خودم. بدن کار ما خاک رس نیست. درصد بالایی از موادی که بدنش باش میسازیم سنگ چخماق یا آتیزنه است. این درسته؟ بله، این سنگ چخماق یا آتیزنه رو میدیم با آسیاب پودر میکنن، با 3 تا ایدی سنگ از همین خانواده که پودر شد با دانه بندی که مورد نیاز کار منه بیاریم اینجا. چون که ذاتاً این سنگ‌ها چسب ندارد، یه درصدی بنتونیت یا گل سفید بهش اضافه میکنم، یه درصدی مجموع رنگ‌ها به عنوان جوهر رنگ، یه درصدی به حساب لعاب به عنوان جوهر لعاب، یعنی همزیستی رو من ایجاد میکنم. به همین دلیل روی کار من هیچ رنگی سازش نداره، هیچ لعابیم سازش نداره. اگر بزنم در کوره آزاد میکنم. گل رو که ساختیم، گل هرچی بیشتر بماند به درجه تخمیر نهایی نزدیکتر میشد. حداقل زمان من 1 ماه گل رو نگه میدارم تا به درجه تخمیر رسد. یه 10 روز که وزش رنگش مشکی میشد، یه بوی خاصی میداد، ورزش میدم دوباره سفید میشه. کارهای مدور و گرد مثل این کاری که دست منه
با چرخ میسم تابستونا، بعد تراش میبیند، بعد لکه گیری میشد، بعد سنباده کاری میشد، بعد با 2% سم ریاجت بادام شیرین آبمالی میشد، بعد لایه کاری میشد و بعد طراحی که حالا من این کار دارم انجام میکنم. الان بعد یک طراحی کردید بعد از اینکه طراحی شد زمینه طراحی تراشیده میشد، عین گچبری روی دیوار. ببینید این زمینش تراشیده شده، کار برجسته شده. ببینید بعد از این مرحله غبارشو میگیرم، بعد آب میزنم، بعد رنگامیزی میشد. کار که کامل رنگامیزی شد دیگه از دست من خارجه، آماده است برای پخت اول. ببینید این کاشیا کارش تمام شده، آماده است برای پخت اول. چند بار باید پخت بشه؟ 2 بار. البته کوره ها تا زمانی که گاز نطنز نبود، سنتی و نفتی بود، از زمانی گاز اومد میراث دستور داد دیگه، سهم نفت ندادن، یا گازی یا برقی. گاز افت فشار داد، برقی جواب خوب میدن. این قلم ها رو به حساب اینجا من خودم میسم با موی یال الاغ. البته باز ریشه علمی دارد، به خاطر اینکه روبوم محد به حساب خام من کار میکنم. عمده کار منم مدور محدب متخلخله. این تخلخله باعث میاد که ضربتی رنگ و بده نمیگیرد. غیر از ایمو هر موی باشد یا نقطه میذاریم مد تمام میشه، یه باید مد بگیر. ولی 3 سانت در 3 سانت اجازه میداد با یه مد کار. ببین بالای پدر بزرگ من، پدر بزرگشون تو این کار بوده، یعنی با پدر بزرگ 3 نسل. بعدی پدر، عمو اینا با هم کار میکردن. نسل به حساب 4م من میشم نسل 5م، بچه‌ها رو که یادشون دیدم نسل 6م. ببینید این کار نواها منه که به حساب یکشون 4 سالشه، یکی 6 سال. دیدم میدود و شیر شتابان شده است، اخترم محو نگه بر مه تابان شده است. از توانایت ای کوزه‌گر کار بلد، خاک یک بار دیگر لایق بر جان شده است. چشم ما چشم زلیخا شده بر پخت گلی، چون هنر یوسف کنعانی گلدان شده است. به خودت نیست که نقش زنی بر گلدان، صاحب قدرت تو صاحب قرآن شده است. این رنگا رو من با حرارت ایجاد کردم. می‌دونید چه این رنگی روشن تو، یعنی تو رنگ وجود ندارد که من بخوام چیز کنم، یعنی چیزانه رنگ کات میاره هم. دیدید حالا یکی شد. ببینید چقدر کارش داره. این طرح‌ها رو از کجا میارید؟ خودتون؟ همینطوری ذهنی. چیزی نیست که از جایی بیارید. توی نطنز چند تا خونه تاریخیه که متاسفانه همشون بسته هستن. یکیشه مال دوره تیموریه، خانه تاریخی سرگاه. 2 تامون پایینه. بعد تنها چیزی که اینجا میشه بازدید کرد همون مسجد و آتشکده و اون کارگاه سرامیک سازی که به نظرم واقعا از همش بهتر و زیباتر. یه هنر تاریخی و یه هنری که از صدها پیش هنوز داره اجرا میشه. اثر تاریخی بعدی که توی نطنز میبینیم کاروانسرای شاه عباسی نطنزه. یکی از 999 کاروانسرایی هست که در دوره شاه عباس اول صفوی ساخته شده. در زمان ساخت کاروانسراها وزیر شاه عباس دستور میده یک کاروانسرا کمتر از 1000 تا بسازن، چون شمارش 999 نسبت به 1000 عظمت کار رو بیشتر نشون میداده. کاروانسراها سازه‌هایی بودند برای استراحت کاروانها بین مسیر شهرها و روستاها. فاصله کاروانسراها از هم طوری محاسبه می‌شده که یک کاروان با 1 روز پیمایش به کاروانسرای بعدی برسه. گنبد باز نطنز یکی دیگه از مکانهای دیدنی نطنز از شاهکارهای دوره صفویه هست.
کوهی که این گنبد روش قرار داره به کوه گنبد باز شهرت داره. از هر نقطه‌ای از شهر این گنبد و کوه مشخصه. داستان‌های زیادی هم در مورد ساخت این گنبد وجود داره. یکی از اونها در مورد پرنده شکاری باز شاه عباس صفوی بوده. زمانی که شاه عباس برای شکار به این منطقه میاد، کنار چشمه آب هر بار میخواسته کاسه آبی برداره و بنوشه، این پرنده کاسه رو از دست شاه میندازه و شاه هم عصبانی میشه و دستور میده پرنده رو بکشن. بعداً متوجه میشن که یک مار سمی بالای چشمه در آب کشته شده بوده. شاه عباس از کاری که انجام داده پشیمون میشه و دستور میده برای باز شکاریش یادبودی روی کوه درست کنن. از نطنز اومدیم شهر ترقرود، 35 کیلومتری جنوب غربی نطنز، حدوداً 35 کیلومتر. اومدیم این دژ باستانی ترقرود رو ببینیم. زنگ زدیم، در رو باز کردن. دژ ترقرود مثل دژ ایزدخواست روی بستر سنگی با ارتفاع 8 تا 12 متر از سطح زمین ساخته شده. بستر سنگی دژ دقیقاً مثل دژ ایزدخواست شبیه کشتیه. توی چند طبقه ساخته شده، هر طبقه کاربری خاص خودش رو داشته و زمانی که دشمن یا دزدان به روستا حمله می‌کردن، مردم از طریق تونل هایی که از قبل کنده شده خودشون رو به دژ می‌رسوندن. اینجا 440 تا اتاق داره که همگی از خشت و گل و تیر چوبی ساخته شده. مساحت این دژ حدود 5000 متر مربع است. مثل دژ ایزدخواست، یک کوچه وسط دژ، اطرافش هم خونه های مردم بوده دیگه. طبقه اولش حالا یا دامشون نگه می داشتن یا انبار بوده، طبقه دوم سوم اینا خودشون دیگه زندگی میکردن. اون اولا رو هم بازسازی کردن دیگه، اینجاها بازسازی نشده. این همه چاهه، چه باد خنکی از داخلش میاد. خیلی جالبه. یه مسجد جامع مال دوره ایلخانی ترقرود داره که بسته است، میگه تا دهه سوم محرم کلاً میبندنش دیگه. اینم که چنار بود بهتون نشون دادم، چنار 1400 ساله دیگه، چیزی نداره. برمیگردیم سمت نطنز. وسایل رو جمع کردیم و داریم میریم سمت روستای تاریخی ابیانه، یکی از کهن‌ترین سکونتگاه‌های انسانی حاشیه کویر در دامنه رشته کوه کرک است. ارتفاع ابیانه از سطح دریا حدوداً 2200 متره.
روستایی که به خاطر معماری، سنت و فرهنگش در ایران و حتی جهان خیلی معروف شده. توی زبون محلی به ابیانه میگن ویونا. وی یعنی درخت بید، ویونا یعنی بیدستان. زمانهای قدیم احتمالاً اینجا درختای بید زیادی بوده که این اسم روش گذاشته شده، همینطور که الان هم قسمتی از اونها هنوز وجود داره. رسیدیم دروازه غربی ابیانه. توضیح بدم در مورد قدمتش که برمیگرده به دوره هخامنشیان. اوج شکوهش هم توی دوره ساسانی بوده و این ساختمان‌هایی هم که می‌بینید مربوط به دوره صفویه هست. رسم و رسوم‌های خاصی هم دارن ها. روستای ابیانه طوری طراحی شده که هیچ کوچه بنبستی نداره. به خاطر استفاده از زمین‌های اطراف رودخونه، خونه‌های خودشون رو در دامنه کوه ساختن تا بتونن برای کشاورزی و باغداری از زمین‌های مسطح استفاده کنن. مردم روستا رسم و رسوم‌های خاص خودشون رو داشتن. یکی از این رسوم قدیمی ابیانه این بوده که دخترها با سن کمتر از 27-8 سال و پسرها کمتر از 34-5 سال ازدواج نمی کردن. اگه ازدواج می کردن بیشتر از 2 بچه نمی آوردن. چند همسری هم توی این روستا رواج نداشته. هرچی گشتیم تو روستا یه 2 نفر پیدا کنیم لباس محلی براشون باشه، فیلم ازشون بگیریم، کسی ندیدیم. مجبور شدیم خودمون کرایه کنیم بپوشیم. لباس خانمای ابیانه مال دوره صفویه است. این هم که لباس مردا است. اینو تو روز عروسیشون میپوشن. این شلوارشون هم مثل بختیاریا هست، این گلی گشاد قشنگ. من زاده ابیانه ام و روح من اینجاست. در چشم من ابیانه بهترین نقطه دنیاست. هر گوشه آن را ز قرون نام و نشانه. من نه همه گویند که ابیانه چو زیباست. ابیانه مصون مانده ز فرهنگ اجانب. هرگز نگرفته است به خود رنگ اجانب. فرهنگ غنی مانده ز میراث نیاگان. با گویش اینجا منش دوره ساسان. آتشکده پیر و زمینگیر و شکسته. مهمان زمان می کندد با در بسته. ز اقصا نقاط جهان به دیدار وی آید. تا عقده تنهایی او را بگشاید. خون دل تاریخ در این خاک رها شد. رخسار بناها همه یاقوت نما شد. همرنگ گل لاله گل خانه ما شد. مانند می ناب که از دور جدا شد. اینم تقدیم به شما عزیزان. تو نمی اگه همه چه بفهمه بشه خیلی شما شیرازی از زرنگیه. لااقل براست چورچیشه بفهمه بشه. خیلی زرنگی کرد. گفتم نیومده میخوای همه چیز یاد بگیری و بری؟ لااقل 2-3 روز بمون 2-3 کلمه یاد بگیر. آتشکده هارپاک یکی دیگه از مکانهای تاریخی این روستا است که امروزه یکی از مسیرهای اصلی روستا به حساب میاد. هارپاک سردار آستیاک پدر بزرگ کوروش بزرگ بوده، همون شخصی که در داستانها وظیفه کشتن نوه آستیاک یعنی همون کوروش بزرگ رو داشته.
مردم اینجا تا چند صد پیش زرتشتی بودن. توی دوره صفویه بود که به اسلام رو میارن و عده‌ای از اونها که مسلمون نمیشن از اینجا میرن. مسجد جامع قبلا نیایشگاه زرتشتیان بوده. بعد از اسلام اینجا رو هم به مسجد تبدیل میکنن. برای خونه ها قبلا همش منبتکاری بود، الان این یکیشه که حالا مونده از اون موقع. یک خاک سرخی که مال همین منطقه است. کوههای اطراف خاکش سرخه، استفاده کردن برای ساخت خونه. ابیانه که اومدید یه سری دستگند نمیبینید این شکلیه. اینا برای گوسفندا و برای داماشون هست. میکندن زیر کوه برای زمستون، میکردنشون این داخل. اون بالا اون سنگچین هم هواکششه که مستقیم کندن تا توی آغل که هوا تهویه بشه. بچه‌های تیم حساب مستقیم بریم از میون باغ‌های ابیانه به سمت معبد هینزا می رویم. آخر این دره اون معبده. اینجا که دیگه همش باغای این قسمته. ابیانه هم این پشت میشه. یه چشمه آب هم از اون بالا میاد پایین و میریم داخل. کلاً توی دوره ساسانی مخصوصاً آثار مهرپرستی حذف شد از ایران. معابدی که بوده و دینی که حالا رواج داشت اون موقع کلاً دیگه برچیده شد که توی همون دوران بود که رفت دیگه سمت اروپا. توی اروپا گسترش پیدا کرد. توی اروپا معابد مهر هنوز پیدا میشه، هنوز هست، ولی توی ایران خیلی خیلی کم پیدا میشه دیگه. یه بیت شعرم در مورد اینجا میگن مردم ابیانه، شاعرش هم مشخص نیست کیه، میگه که هینزا که نیایشگه ناهید مغانه است، در دامن کوهی و برش آب روان است. اینم آب روانی که از اون بالا میاد و از کنار معبد رد میشه. میترا یا مهر از کهن‌ترین الهه‌های ایران باستان پیش از ظهور زرتشته. شرقشناسان معتقدند آیین مهر یکی از تأثیرگذارترین آیین‌هایی است که به نقاط مختلف اروپا نفوذ پیدا کرده و مسیحیت رو تحت تأثیر قرار داده. این مذهب با اینکه به ظاهر از بین رفته، اما مراسم و آیین‌های مربوط به اون رو میشه توی ادیان دیگه دید. ساختمونی که اینجا ساختن مربوط به دوره صفویه هست و مثل خیلی از جای دیگه مورد کم لطفی مردم قرار گرفته. کل دیوارها یادگاری افرادی است که هنوز درک و شعور بازدید از یک اثر تاریخی رو ندارن. ای کاش مثل خیلی از کشورها برای این کار جریمه‌های سنگین در نظر می گرفتن.
آخرین مقصدمونم این دژ 1000 ساله هست، حدوداً از دوره سلجوقی به این طرف ساخته شده که مثل خیلی از دژهای دیگه چیزی تقریبا دیگه ازش نمونده. توی مسیری که اومدیم ابیانه آخرین روستا بود، هنجن اولین روستا. قسمت هم که باغای این روستا هست. دژ روستای هنجن مثل خیلی از دژها برای فرار از حملات بیگانه ها مثل مغولان، افغانها و همینطور راهزنان و دزدان منطقه ساخته شده تا پناهگاهی بشه برای مردمان روستا. از ساعت 5:30 فکر کنم بیدار شدیم. بیدار شدم البته. ساران بیدار شد. اصلا دیگه ساعت 6 بودم نباید دیگه خسته تموم کردیم دیگه ویدیو اینجا رو. داریم میریم سمت مازندران. امیدوارم که لذت برده باشید. ویدیو هم میذارم بالای صفحه این گوشه اینجا از جای باستانی که 2 سال اخیر رفتم. یه ویدیو کامل درست کردم و گذاشتم توی کانال. امیدوارم که ببینید و لذت ببرید. منتظر ویدیو بعدی هم باشید. فعلا تا ویدیو بعدی.